رئیس کمیسیون از فروش زمین‌های دولتی به شماری از نهادهای خصوصی، تنخواه‌های همایون قیومی سرپرست وزارت مالی از یک نهاد آمریکایی در هنگامی که مشاور رئیس جمهور بود، چگونگی در حدود 700 میلیون افغانی بودجه وزارت دولت در امور سال و تلاش حکومت برای گرفتن قرض 8 میلیارد دلاری از کشورهای عربی از آقای قیومی پرسید. پارلمان که تصویب کرد بعد از قرض گرفتن میشن، تا حالا یک افغانی هم قرض گرفتن نشده و هیچ وقت وقتی که ما در پلان اقتصادی پلانی که به شکل به سمت خود کفایی میریم 8 میلیارد که ذکر شده، اگر اندازه زیاد از او از سرمایه‌گذاری خصوصی خواهد بود. از سوی دیگر رئیس کمیسیون رسیدگی به شکایت های مجلس سنا میگوید که مقرری های غیر قانونی با امضاهای ساختگی آقای قیومی در برابر 50,000 تا 250,000 دلار در گمرک های هرات، نیمروز، فرا و کندز پرسش های جدی را به میان آوردند. تمام اسناد بعد روان شده به دفتر سارنگولی. شما نمیتون چیست؟ وظیفه تان چیست؟ وزیر صاحب همین نفر 70 میلیون افغانی همین دانشجو از وزارت مالی شما قرضدار است، این نمیپردازم. ما کدوم معلومات در این قسمت ندارم. شما از سند دارین، هم موضوع دارین، با ما ارائه کنین. ما دوم قسمت قانونا با اجرات میکنیم. سرانگولی ما را بخواید تحقیق کنه، اجابود بگیره. در نشست آقای زابولی از قرارداد اعضای مجلس سنا با وزارت مالیه برای گرفتن 10% مالیه از کردیت کارت ها در برابر دادن یک پروژه و هر یک از سناتوران سخن میگوید. این پول از این خاطر برادی میباشد که سناتورای محترم، دیگه وکلای محترم و بزرگان خود قوم با هم بشینن فیصله کنن با کدام پروژه میتونن پول بدن. در مورد معاشاتند از مو اینستیتوت ماستر. با این هم آقای قیومی درباره چگونگی گرفتن تنخواهایش از یک نهاد آمریکایی جزئیات به دست نمیدهند. ماستر دولت است. در معاشات و در ریای خود ما نوت وقت روان کردیم و از وقتی که وزیر مالیه بودیم از هیچ کدام جای معاش نگرفتیم.